من حالا به عنوان مثال می‌نویسم اسمم آرنیک. چی میگه در جواب من؟ می‌نویسه سلام آرنیک. سلامتون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این ویدیو قسمت اول دوره رایگان ساخت ربات تلگرامه. قصد دارم داخل یک دوره رایگانی که داخل همین کانال اون قرار داده میشه براتون بذارم و شما به صورت رایگان یاد بگیرین چطوری ربات تلگرام بسازین و بتونین ازش کسب درآمد کنین و ربات‌های مختلف با ویژگی‌های مختلف بسازین. قبل اینکه برم سراغ آموزش اینو بگم بهتون که بچه ما یه کانال تلگرامی داریم که حدود 7000 نفر داخل کانال تلگرامیمون هستن، 7500 نفر، و داخل کانال آموزش های خیلی زیادی قرار داده شده و این آموزش ها رو شما میتونید بریم ببینیم و ازشون استفاده کنین. هک دوربین، هک میکروفون، هک لوکیشن، هک الگو، هک دوربین و هر آموزشی که شما فکرشو کنید. علاوه بر این آموزش ها من داخل چند تا ویدیو اومدم پایتون رو بهتون یاد دادم. اگه پایتون رو بلد نیستین از طریق این لینک برین داخل کانال تلگراممون، هر سه قسمت پایتون رو ببینیم، یه آشنایی با پایتون داشته باشین، چون پس داریم داخل این دوره ساخت ربات تلگرام با استفاده از پایتون بیام یه سری ربات ها رو بنویسیم. خب همین دیگه، اگه ندیدین بریم ببینین و اگرم که عضو کانال هستین که خیلی هم عالی. خب بریم سراغ آموزش. بچه همونطور که میدونین این تلگرام یکی از محبوب ترین اپلیکیشن های پیام رسان داخل جهانه. بخاطر چیه؟ بخاطر اهمیت بالا، سرعت، امکانات متنوعی که داره کاربران زیادی رو جذب کرده. یکی از ویژگی های برجسته تلگرام چیه بچه ها؟ امکان ساخت و استفاده از ربات های تلگرامی که این ربات ها هر کدوم وظایف مختلفی دارن، یک خدماتی ارائه میدن و میتونن اون خدمات پیچیده‌تر مثل اطلاع رسانی، مدیریت تور و حتی اتصال سیستم کاژی رو انجام بدن. خب ما رو قصد داریم با پایتون بیایم ربات تلگرامی رو بسازیم و داخل کانال حالا گفتم بهتون که پایتون چیه، ولی خب یکی از بهترین گزینه‌ها برای توسعه ربات‌های تلگرامی پایتونه. به خاطر چی؟ به خاطر قدرتی که داره، به خاطر سادگی که داره و گزینه ایدئالی محسوب میشه. کتابخونه متنوعی داره که یکی از کتابخونه‌هاش پایتون تلگرام بات. یکی از کتابخونه‌هایی که شما میتونین بیاین ربات تلگرامی بسازین این کتابخونه است که انشالله نحوه ساخت به صورت کامل 0 تا 100 من بهتون یاد میدم که شما بتونین ابزارهای قدرتمندی برای مدیریت پیام‌ها، دستورات، رویدادها بیاین بسازین و شما همین رو با پایتون میتونین انجام بدین. بچه‌ها این ساخت ربات تلگرام با پایتون نه تنها باعث میشه که مهارت برنامه‌نویسیتون افزایش پیدا کنه، بلکه امکان استفاده از این مهارت رو داخل پروژه‌های تجاری و شخصی فراهم می‌کنه. یعنی شما تلگرام محبوبیت تلگرام که پوشیده نیست از همه. شما با توجه به این محبوبیت روزافزون تلگرام و استفاده گسترده از ربات‌ها میتونید یک فرصت‌های شغلی و حرفه‌ای داشته باشید که یه سری ربات تلگرامی هستن که میلیاردی درآمد داره که ایدهشون ناب بوده و این ربات‌ها میلیونی هم نه میلیاردی درآمد داره. ربات دانلود آهنگ به عنوان مثال، ربات خدمات اینستاگرام که من حالا اسم نمیبرم. خب بچه شما برای ساخت ربات تلگرام نیازه که اول میخوام یه آشنایی کلی با ربات گادفادر داشته باشیم. انشالله داخل ویدیوهای بعدی کد زدن رو بهتون یاد میدم که چطوری
ربات بسازیم و ربات‌های متنوع می‌سازیم و ازشون استفاده می‌کنیم. خب اولین کار اینه که شما باید ربات بادفادر رو داشته باشید. ربات بادفادر ربات رسمی تلگرامه برای ساخت و مدیریت ربات‌های تلگرام که شما کافیه که بزنید بات فادر. این یوزرنیم ربات رسمی تلگرامه برای ساخت و مدیریت ربات‌های تلگرام که میتونین حالا توکن و اون رباتی که دارین رو شما بیاین ویرایش کنین. خب من حالا ربات رو بیارم بالا. این بچه ها ربات بادفادر ربات رسمی تلگرام که حدود 2,300,000 یوزر داره و با استفاده از این ربات میتونیم ربات بسازیم و یه سری ویرایش ها رو داخلش انجام بدیم. شما بچه ها زمانی که ربات استارت کنین یک منوی براتون میاد. خب که شما من حالا این منو رو بهتون توضیح بدم. شما بس با استفاده از این کامند میتونین یک ربات جدیدی بسازید. من حالا روی این کامند کلیک کنم. میتونین کلیک کنین یا یه جایی میتونین بنویسین نیو بات /نیو بات. شما بعد اینکه این دستور این کامند رو زدین باید بیاین یک اسمی برای رباتتون انتخاب کنین. حالا اسمی که من انتخاب میکنم چیه؟ آرنیک. اسمی که این بالا نمایش داده میشه. بعد گفت خب حالا یه یوزر نیمی برای رباتت انتخاب کن و آخرش بیا یک بات قرار بده. به عنوان مثال این ربات با آخرش یک بات قرار بده یا این ربات و به این صورت بیاین آخرش بات قرار بده. یعنی بچه ها شما میتونید یک اسم انتخاب کنید با آخرش بات قرار بدین یا به این صورت به این بات رو قرار بدین. این باید حتما باشه. یعنی بچه ها من این یوزر نیمی که انتخاب میکنم و ارسال کنم قبول نمیکنم. ببخشید این یوزر نیم شما قابل قبول نیست. باید به این صورت باشه. آخرش حتما یه باتی باشه. همون یوزر نیم رو من حالا کپی میکنم و آخرش بات قرار میدم. نقطه همالی رباتشون ساخته شد با این یوزر نیم که خودمون وارد کردیم و یه توکنی بهمون داد که این توکن بچه ها خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه و سعی کنین توکن رو به کسی ندین چون بعدها رباتی که میخوام بسازیم میخوام دستوراتی که بهش بدیم کاری که بهش بدیم با استفاده از همین توکنه که حالا خودش هم گفته که این توکن رو در یک جای امنی قرار بدین برای کنترل رباتتون. خب میتونین اینجا رباتتون رو استارت کنین. این یوزرنیم همون یوزرنیمی که خودمون انتخاب کردیم و اینم اسمی که خودمون انتخاب کردیم. خب برگردیم از اول. بچه شما زمانی که اسلش بزنین این دستورات این کامند ها کامل براتون میاد بالا. خب میتونین اسلش رو بزنین به این میگن بچه اسلش ببینم میگن بک اسلش. زمانی که اسلش رو بزنین این دستورات رو میتونیم انتخاب کنین یا میتونین بیان دوباره بزنین استارت. این دستورات این کامنت ها براتون میارم. خب این از دستور اول برای چی؟ برای ساخت ربات جدید. برای بچه ربات اون هیچ کاری نداره چون کدی چیزی نزدیم فعلا هیچ کاری نکنیم. این هرچی هم استارت بزنین هیچ اتفاقی نمیفته. خب کامند دوم مای بات. یعنی بچه ها شما زمانی که روی این کامند بزنین میتونین رباتتون رو ویرایش کنین. یعنی شما بزنین مای بات لیست ربات ها براتون میاره بالا که این
ربات ماست. میتونن بچه ها محدودیت فکر کنم نمیدونم دقیق چند تا محدودیت داره، ولی خب هر شخص هر اکانت میتونه چند تا ربات داشته باشه. من حالا اگه بزنم ساخت ربات جدید، یک اسم جدیدی برای ربات دومم انتخاب کنم و یک یوزرنیم جدید، ربات راحت برای من ساخته میشه. یعنی من حالا اگه بیام این کامند دوم، یعنی ربات های من رو بزنم، 2 تا ربات برای من نمایش داده میشه. یعنی شما میتونید چندین ربات داشته باشید. خب چیکار میکنم؟ ربات رو انتخاب میکنم. اینجا یه سری دستورات برای من میاره. یکیش API توکنه، همین توکنی که اینجا بهمون میده. یکیش برای ویرایش رباته، یکیش برای تنظیمات رباته، حذف رباته و چیزهای دیگه که اینها همون موقع که داخل دوره بهتون دارم آموزش میدم، کامل تک تک اینا بهتون یاد میدم که به چه کاری میاد، به صورت عملی یاد بگیریم. فعلا دارم به صورت کلی نحوه کار با ربات بادفادر رو بهتون آموزش میدم که چطوری که ربات بسازین و توکن رو دریافت کنین و یه سری تنظیمات رو انجام بدین. بچه‌ها میتونین حالا این رباتی که ساختین ویرایشش کنین و زمانی که شما روی ادیت بات بزنین، میتونین یک توضیحاتی براش بذارین، میتونین یک کامندی براش بذارین که حالا برای من کامندی نداره، یک عکسی براش بذارین و چیزهای دیگه. من حالا میتونم اسم بزنم، میتونم اسم جدید براش انتخاب کنم. مثلا ربات ربات دانلود آهنگ. به همین راحتی این ربات من اسمش تغییر کرد، شد ربات دانلود آهنگ که اسمش آرنیک بود. خب بچه زمانی که شما اسم تغییر بدین، یک اسم آپدیت شد با موفقیت. زمانی که برین داخل ربات میبینید که اسم رباتتون تغییر کرده. بچه شما اینجا یک توضیحاتی دارین، یک اینکه این ربات چیکار میکنه. این دوتا رو شما میتونین از این زمانی که بیاین دستور بات رو بزنین و بیاین رباتتون رو انتخاب کنین که رباتمون حالا اینه، میتونین اینجا روی ویرایش بات کلیک کنین، روی edit name که زدیم اسمش رو ویرایش کردیم، میتونین اینجا دربارش تغییر بدین. مثلا بنویسین ربات دانلود آهنگ ایرانی بزنیم، راحت اون اون درباری که برای رباتتون گذاشتین تغییر میکنین. برین داخل ربات، میبینین که اینجا نوشته ربات دانلود آهنگ ایرانی. اینجا یک متن قرار داده که شما این متن رو هم میتونین از این قسمت بیاین چیکار کنین، تغییر بدین. بنویسین به عنوان مثال سلام چطوری. برین داخل رباتتون، اینجا سلام چطوری زمانی که استارت کنین براتون نمایش داده میشه. و چیزای دیگه هم وجود داره. یه کامندی میتونین، حالا فعلا کاری به اینا نداریم چون یکم ویدیو پیچیده میشه، چون اصلا فعلا به کارمون نمیاد و شما داخل ویدیویی که بعدی که براتون میگیرم فقط به همین توکن کار داریم و همین ویرایش اسم و یه چیز دیگه کار نداریم. خب روی مای بات روی ربات من کلیک کنین، گفتیم روی رباتتون کلیک کنین، میتونین توکنش رو بگیرین، یه سری تنظیمات رو انجام بدین و میتونین یه سری ویرایش ها رو روی رباتتون انجام بدین، میتونین یک سری تنظیمات رو روی رباتتون رو انجام بدین که حالا دامین، یک دسترسی به گروه، چیزهای دیگه که ما فعلا کاری به اینها نداریم. خب میایم حالا مجددا کار میکنیم رباتمون رو
استارت میکنیم که لیست کامنت ها برامون بیاد بالا. چه این کامنت ها هم حالا مثلا اگه دوست نداشتیم برین داخل ربات های من، بر رباتتون انتخاب کنیم، بعد بزنین ادیت، ویرایش ربات، ادیت ربات، میتونین از همین کامنت بزنین ست نیم، میتونین اسم رباتتون تغییر بدین، میتونین اون دیسکریپشنی که برای رباتتون گذاشتین تغییر بدین، اون اطلاعاتی که درباره رباتتون گذاشتین تغییر بدین، میتونین حتی پروفایل برای رباتتون بذارین، کامنت و دستوراتی برای رباتتون بذارین، یا میتونین چیکار کنین، بیاین رباتتون رو چیکار کنین، حذف کنین. میتونین توکن رباتتون رو دریافت کنین، میتونین توکن فعلیتون رو لغو کنین و توکن جدید بگیرین. میتونین چیکار کنین، با استفاده از این دستور بیاین به کاربران اجازه بدین که بدون ورود به چت ربات از اون استفاده کنن. حالا درخواست لوکیشن داره، فیدبک، اینا که ما فعلا کاری نداریم. این هم که برای مدیریت وب اپلیکیشن هاست، برنامه‌های تحت وب که حالا اینجا میتونین نمایش و ویرایش برنامه‌های وب متصل به ربات رو داشته باشین. میتونین یک برنامه جدید ایجاد کنین، لیست تمام مرتبط به وب اپ رو اینجا داشته باشین با استفاده از این دستور، و میتونین حالا اون وب اپتون رو چیکار کنین، فید کنین، ویرایش کنین. اینم برای مدیریت بازی‌های تلگرامه که اینجا میتونین اون لیست بازی‌های مرتبط به رباتتون رو داشته باشین. میتونین یک بازی جدیدی اضافه کنین، میتونین لیست بازی‌های ثبت شده رو داشته باشین، اونم میتونین ویرایشش کنین و میتونین حذف یک بازی رو انجام بدین. این تمام دستورات ربات رسمی تلگرامه که برای ساخت ربات‌های تلگرام استفاده میشه. و داخل این ویدیو فقط همین قصد داشتم ما رو با این کامنت های با این دستورات ربات رسمی تلگرام آشنا کنم که چطوری ربات بسازیم، چطوری ویرایش کنیم، و انشالله در آینده در ویدیوهای بعدی یعنی میام چیکار میکنیم، یه سری کد میزنیم، یه سری ربات های خفن میسازیم و شما میتونین استفاده شخصی ازشون داشته باشین. میتونین حالا یا به گروه خودتون اضافه کنین یا کار کنین ازشون کسب درآمد داشته باشین. همین دیگه، چیز دیگه نمیمونه. اگه کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم بزنین که اگه ویدیو جدید داخل کانال قرار دادم اولین نفری باشین که ویدیو رو میبینه و بتونین ازشون استفاده کنین. و از طریق این لینک هم میتونین عضو کانال 7000 نفریمون باش. چیز دیگه ای نمیمونه. همین دیگه، موفق باشین.